سلام، من سینا ولی‌الله هستم و با اولین قسمت از فصل جدید چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شمام. تو قیافت شبیه کساییه که تب دارن. برو از استودیو بیرون بینم. بدو. نه شما نه بغلیت مشکوک به کرونایی، سریعا خودتو قرنطینه کن. اوه آقای سر بردار، تو که اصلا چشمی معلومه ریه ها درگیره، حتما سیتی بده بعد برنامه. اون دستیارت هم که کاملا مشخصه اسهاله. شادی تو هم اینطور که دارم میبینم تشخیص چشمی اینه که مثل قبل نمیخندی. یه دکتر برو لطفا. من تشخیص چشمی مثلا مولا درزش نمیره. شوخی ندارم من با کسی. اصلا تشخیص چشمی از 100 تا تست و آزمایش معتبرتره. و در مورد بحث تست کرونا هم توافق شد که در واقع به صورت چشمی و صورت در واقع بدون در واقع PCR وارد ایران میشه. بله. خب حالا باز خوبه به روش چشمی قراره تست بگیرن. چشمی خوبه. اگه مثل چین تست کرونا رو شبیه روش استعمال روغن بنفشه میگرفتن که خیلی ناجور میشد. چون ما کلا تو همه چی الگومون کشور برادر چینه. چین تست مقعدی کرونا رو آغاز کرد. خطر از بیخ گوش که نه، بیخ مون رد شده. یعنی ممکن بود فردا آنتن اون کرونایاب مستعان که چسبونده بودنش به در قابلمه اونو میکنن به عنوان اولین دستگاه تست مقعدی کرونا، ازش رونمایی میکردن، بعدم میافتادن تو خیابون، ترتیب هممونو میدادن. برای همین میگم خدا رو شکر که قراره چشمی تست بگیرن. این خودش یه پیشرفته در دولت جدید، چون دولت قبلی چشمی فقط نظرسنجی بلد بود. من خودم بارها گفتم من روزانه نظرسنجی میکنم. یعنی تو خیابون وقتی با ماشین میرم تمام چهره های مردم من نگاه میکنم، چند نفر لبخند دارن، چند نفر عصبانی هن، چند نفر قیافشون گرفته. بله، نظر مردم رو به راحتی میشه از چهرهشون فهمید. یعنی فقط کافیه نگاهشون یهو به قیافه حسن جون بیفته تو خیابون، بلا فاصله اینجوری تا دسته نظرشون رو حواله اول آخر رئیس جمهور سابق عزیزمون میکنه. البته این فقط مختص رئیس جمهور سابقه ها. رئیس جمهور جدید که انقدر از لب و دهنش عسل میریزه و شیرینه و بامزه است، اصلا کسی دلش نمیاد چیزی بهش بگه. آسیا از خزائن مهم فرهنگ و تمدن بشری است. آسیا از خزائن مهم فرهنگ و تمدن بشری است. یعنی تو هر جملهش هر جوری شده یه بشر میچپونه که بگه من همه جا دنبال بشر هستم که طعم شیرین عدالت رو تا دسته بهش بچشانم. جایگاهی است که مدنیت منطقه آسیا در جای این منطقه قابل بحث و مذاکره است. آسیا از خزائن مهم تمدن بشری است و جایگاهی است که مدنیت منطقه آسیا در جای این منطقه قابل بحث و مذاکره است. ای گل بگیرن سر در اون دبستانی که به تو مدرک ششم ابتدایی داد. به خدا این گزارشگرای فوتبال تلویزیون حرفاشون قابل فهم‌تره. پایان بازی در نیمه اول بین استقلال تاجیکستان در ازبکستان، استقلال تاجیکستان، استقلال ترکمنستان هم تاجیکستان اسخای می‌کنم ولی چند بار فکر کنم تاجیک بود. 7-8 بازیکن استقلال ترکمنستان تاجیکستان توی دروازه. استقلال پاکستان، افغانستان، صربستان، لهستان، کلا اسم هرچی کشور ستاندار بود رو گفت، ولی اون که باید میگفت و نگفت. بابا تاجیکستان خیلی معروفه که
همون کشوری که هر کی پاشو بذاره اونجا بشه دکترای افتخاری میدن، حتی اگه 6 کلاس سواد داشته باشه. پرزیدنت محترم جمهوری اسلامی ایران آقای سعید ابراهیم رئیسی با عنوان دکتر فخری دانشگاه ملی تاجیکستان سرفراز و با تقدیم دیپلم و لباس رسمی مشرف گردانیده شود. خدا رحم کرد جایزه صلح نوبل دست این تاجیکا نیست، وگرنه ممکن بود اهداش کنن به بابای بابک خرمدین. ولی خب به هر حال نوش جونش، ما که بخیل نیستیم. خداییش بایدم بهش دکترا بدن. حالا ایشون درسته که نمیتونه در حد 2 جمله رو درست روخونی کنه، ولی بجاش خوب شعر میگه. قریحه شاعریش خیلی خوبه، یعنی ببین ترانه میگه، خوراک موزیک و آهنگسازی و تنظیم. ترکیب 2 ابتکار اوراسیایی و جاده کمربند می تواند تحقق عینی بخشی از این رویکرد باشد. باکسن فوری انقلابی لوکوموتیر آنگوزمان، نمیخوای نمیای نمیای. ساعت دیوار جاده کمربند اوراسیا منطقه تحقیق عینی، نمیخوای نمیای نمیای. ساعت دیوار چشمت قلبم، نمیای نمیای نمیای. آلبوم گریه نام عاشق، نمیخوای نمیای نمیای. چیه بر چی میخندین بچه‌ها؟ خب این طفلی از اول علاقش یه چیز دیگه بوده، رفته دنبالون. شما مگه تو مدرسه زنگ املا و انشا و فارسی رو میپیچوندید میرفتید حوزه؟ فارسی حرف زدنتون از اینم الان بدتر بود. محبت شما برای من بسیار ارزشمنده و بسیار ذی قیمته، اما عنوان طلبگی خودم بر همه عناوین میچربد. نه خداییش با این حرف زدنش عنوان 6 کلاس سواد بر همه عناوینش میچربد. البته اشکالی هم نداره، به هر حال این چیزا بین بچه دبستانی‌ها طبیعیه. شما تو هر مدرسه‌ای بری به هر حال توی کلاس بین اون همه دانش آموز یکی فارسیش ضعیفه، یکی ریاضیش خوب نیست، یکی فیزیکش میلنگه، یکم عربیش افتضاحه. لقد وصل انواع التبادل التجاري بين الجمهورية الإسلامية الإيرانية وجمهورية العراق إلى أكثر من 300 میلیارد دلار. طفلی فکر کنم قبل سخنرانی گفته من عربی بلد نیستم. بهش گفتن کاری نداره که، عین همون فارسی حرف زدنه، فقط از ته حلقومت حرف بزن، اول هر کلمه هم یه ال بذار. بعدش هم ایشون حالا درسته که عربی حرف زدن شباهتی به عربی نداره، ولی به جاش یه جوری انگلیسی حرف میزنه که انگار داره عربی صحبت میکنه. Saudi Arabia is important countries in the region. We are neighboring in the region. There is no any problems. یعنی وزیر امور خارجه‌مون بره توی هر آموزشگاه زبان خارجی آزمون تعیین سد بده، میفرستنش از ABC شروع کنه. حالا باز جای شکرش باقی مثل بقیه فارسیش چپن در چست نیست. خواستیم که لاهیه بشه. ما تو این لاهیه و این طرح، اگر این لاهیه یک روز عقب بیفته ما با طرح میایم جلو و سامانده انجام میدیم، اما چون لاهیه محور باید مدرس باشه و ما پذیرفتیم لاهیه یعنی نماینده مجلسی که روزی 100 بار این کلمه رو تو محل کارش میشنوه به لایحه باید بگه لاهیه، مثل اینکه برکار ساختمون به پیریز بگه پیزیر. البته خداییش این نشون میده این که میگن با اومدن دولت جدید قدرت یک دست شده کاملا درسته، یعنی مجلس، وزارتخونه، نهاد ریاست جمهوری و همه به شکل یک دست از دم بی سواد شدن. در این به اصطلاح دولت اون تدبیری که آقای رئیس جمهور کردن این بود که همه متعلق به یک جریان فکری باشن و همینطور متعلق به یک مقطع تحصیلی. قشنگ یه تدبیری کرده هیچ کس تو دولت از خودش باسوادتر نباشه، نه از سر حسودی‌ها، چون اینجوری همه حرف هم رو بهتر میفهمن، ارتباط بهتری بینشون شکل میگیره قاعدتا. به لحاظ در واقع فکری و ذهنی و عاطفی هم این تیم اقتصادی خیلی به هم نزدیک است. ما خیلی راحت با هم ارتباط برقرار میکنیم. از نظر عاطفی یعنی چی دقیقاً؟ مموش میشین برای هم توی جلسه یه دولت؟ چی کار میکنین؟ مراقب باشین کار به عشق و عاشقی نکشه. پس برای توی کتب درسی به جای داستان شیرین و فرهاد و لیلی و مجنون داستان وزیر نیرو و وزیر کار رو چاپ میکنن. به نظرم جلسات هفتگی که برگزار میکنین به جای موز و سیب ابزار جلوگیری از بارداری سرو کنین، یا از همدیگه حامله نشین با این وابستگی.
حالا درسته که همه توی هیئت دولت آقا هستن، ولی به هر حال بعید نیست حامله بشن. 2 تا مرد هم توی اتاق باشن، نفر سوم شیطانه دیگه، چه برسه به چند تا مرد. مدیر گروه آموزشی روابط عمومی دانشکده خبر: نشان دادن مرد و زن تنها و یا 2 پسر تنها در خانه ممنوع است. بله، 2 تا پسر با لباس توی خانه باشن مشکله، ولی 2 تا گردن کلوف بدون لباس لخت توی سقف باشن مشکلی نداره. با این پرونده که تو براشون ساختی، اگه توی پشتشون وای نسته بیرون بیا نیست. این مگه شهید نشده بود؟ من واقعا اولش فکر کردم این سکانس عملیاتی چیزیه، تو آب قرار شبیخون بزنم به دشمن، الانم یه عراقی از زیر آب یهو در میاره یه تیر میزنه به جواد هاشمی. ولی خب این فیلم جنگی نبود، ولی جنگی به پا کرد. شما خودت عذرخواهی رو بلدی؟ بله، خوب بلدم. من بابت لخ شدن کنار استخر عذرخواهی نمی‌کنم، چون کار غیر شرعی نکردم. عذرخواهی نداره که غیر شرعی؟ بابا تو مردی، پشمای قشنگ سینه و کرکای داخل ناف و نوک ممه شما که هیچی، درز هم نشون میدادن هیچ مشکلی نداشت. ولی اگه زن بودی و 1 سانت از موهات میموند بیرون، دوربین رو باید میذاشتن رو پشت بوم خونه همسایه، بعد ازت فیلم میگرفتن. خبرگزاری‌ها اشاره کردند که در کل 1 ساعت گفتگوی پژمان با الناز حبیبی حتی یک نمای نزدیک از چهره مهمون نشون داده نشد و خواستار توضیح سازندگان این برنامه شد. دقیقاً. توضیح چی بدن؟ چی توضیح بدن؟ خیلی کار خوبی کردن. لانگ شاتشون نشون نمیدادن، بعد لنگ شاتشون نشون میدادن که خب تحریک کننده است. دیگه همین که مهمون خانم راه دادن توی برنامه بس دیگه، تا همینجاش هم به نظر من زیاده روی بوده. خانوما نهایتاً باید مهمون برنامه رادیویی باشن. اونم به شرطی که حالا یا انگشت بندازن توی لپشون یا صداشون رو کلوف کنن. اصلا چه معنی داره یه مجری مرد میزبان یه خانم بازیگر باشه؟ میزبانی و پذیرایی کار خانوماست. مرد واسه زن چای هم نباید بریزه. پخش آگهی چای ریختن مرد برای زن ممنوع است. بله آقا، مرد که نباید چای بریزه. مرد فقط باید یه چیز بریزه که اونم به رشد جمعیت فرزندآوری کمک کنه. این فرزندآوری اتفاقا لطف خیلی بزرگی در حق خانوما هم هست، چون اینجوری میتونن فایزر بزنن. ما واکسن فایزر بسیار محدود فقط برای خانم‌های باردار آوردیم و به هیچ وجه به کسی دیگه واکسن فایزر نمیرسه. بله، فایزر فقط برای زنان باردار، برای بقیه مردم هم که فقط خاردار. حالا بی زحمت اگه دارید لطف میکنید فایزر میارید، طریقه تزریقش رو هم به مسئولین یاد بدید که اگه خواستن پرپکانی کنن تر نزنن به 4 تا دونه واکسن خارجی مثل شهردار جدید. چیزی نیست حالا گندش میکنید دیگه. بله دکتر بود، چشش ندیده دستش لرزیده یک خورده ریده، اتفاقی نیفتاده که. اینا همه عوارض پیک کروناست. پیکش سنگین بود، آقای شهردار رو یک کم زیادی گرفته، آمپول زدن هم یادش رفته. مردم یادتون هستش گفتن که ما رکود رو رد کردیم، پیک کرونا رو گذشتیم، تحریم لغو شد. خب اینم شهرداری که دشمناش الکی میگفتن مدرکش با پست شهرداری مرتبط نیست. دیدید هست؟ همین که ایشون نه آمپول زدن بلده نه حرف زدن، این خودش بهترین ارتباطه دیگه. این نشون میده ایشون اصلا مدرکش پزشکی هسته‌ای نبوده، پزشکی فله‌ای بوده. شهرداری و فله‌ای هم که مثل 2 عضو در هم فرو رفته میمونن دیگه و جدا نمیشن از هم دیگه. من امیدوارم که با این روشنگری سوء تفاهمی که در مورد مدرک ایشون داشتید برطرف شده باشه. این سوء تفاهم کرونا. من امیدوارم کما اینکه برخی علائمش موجود هست، کل ماجرای کرونا یک سوء تفاهم بزرگ باشه. سوء تفاهم بزرگ باشه؟ چقدر بزرگ؟ یعنی این همه آدم مردن شما فقط دچار سوء تفاهم شدین، ولی این همه اخ و توف آب دهن هم دیگه رو خوردین دچار سوء هاضمه نشدین؟ یه طرح دیگه واکسیناسیون اینجا می‌بینید. لیوان شیشه‌ای. آقا این اضافه ها رو چیکار می‌کنید؟ این اضافه ها داروی ضد کرونا است، می‌ریزید تو لیوان اینجوری می‌خورید. وای چه حرکت زیبا. واقعا جا داره از این حرکت فرهنگ انقلابی همه جوانان غیور کشور با لایک و کامنت حمایت کنن. گاهی از اوقات هم باید
به جای تعقیبات نمازش صفحه‌ای رو باز بکنه، صفحات انقلابی رو برداره لایک کنه، فالو کنه، نمیدونم فوروارد کنه. چرا ما اینجوری نیستیم؟ پاشین بحث دیگه. تلویزیون رو خاموش کنید، برید گوشیاتون رو بردارید، خیلی زود تند سریع انقلابی آنچه ضرورت هست از لایک و کامنت حاج آقا احساس وایرال شدن کنن. منم برم واسه چند تا ایموجی بوس و قلب کامنت بذارم پیجش بیاد بالا. فعلا دلت تنگ شد واسه این خیلی دلم حرکت؟ تنگ شد. خیلی خوش اومدین واقعا. قربونت برم عزیزم. منم خیلی دلم برای تو تنگ شده بود. من واقعا میگی؟ شده بود داره. خب خدا 2 دقیقه اومده من خودتون رو ببینم این زحمت‌ها چه، این مونولوگ عالی چقدر زحمت کشیدین واقعا که همه منتظر. ولی خب زیاد نمیخندیدی تو. درست نمیخندیدی. یعنی معلوم بود یه جات مشکل داره و یه مسئله و حالا حل می‌کنیم مشکل. آره حالا اونا به هر حال میشه و اینا، ولی به هر حال من خیلی خوشحالم که میبینم بچه‌ها. خیلی خوش اومدین. خیلی خوش اومدین. تغییر کرده قیافاتون خیلی، ولی خب تو این 3-4 هفته ولی اشکال نداره، میشه هنوز شناختتون. همونا این دیگه ها. خب شادی خانم. بله آقا سینا، ما با فصل جدید که برگشتیم همینجور الکی برنگشتیم خالی خالی. 100% شما هیچ وقت از خالی بر نمیگردید. بله یک مسابقه هم ترتیب داریم که یه خورده جلوتر براتون توضیح میدیم که چیه مسابقه و چجوریه و چجوری شرکت میکنید، اینا رو توضیح میدیم. ولی اول بریم سراغ چیز میزا. چیز میزا رو دیگه فراموش نکنیم عزیزم. ببین داستان بزن اول یه داستانی رو واسط بگم. چند وقت پیش تو همین هفته گذشته یک مصاحبه رو با الناز حبیبی بازیگر خوب کشورمون انجام داده بودم. ولی از اونجا که خب به هر حال الناز حبیبی جنسش مؤنثه و ممکن یه تار مویی از یه جایی زده باشه بیرون، کل مصاحبه رو از لانگ شات گرفتن. بعد امین تارخ یه مطلبی رو نوشته بود، میگفت ای کاش مینوشتین اسم مهمونو. حتی اسمش هم ننوشتن؟ نه اسمشو نوشته بودن، نه از نزدیک نشونش میدادن که ببینن کیه. میگفتن خب من نمیدونستیم این کیه که نشسته از این فاصله دور که. با یه نفر مصاحبه میکنه. به هر حال اینا مسائلی که بعد جلوگیری بشه ازش دیگه. و درست بوده حرکت. نباید خانوما نزدیک نشون داد. به نظر من شادینم شما محبت بکنید از دور نشون بدین. این خیلی مهمه. همین خوبه. همین تصویر. آره یه تصویر دور این خوبه. اون خوبه. آره این خوبه. بریم چیز میذاره ببینیم همین دور. دیگه بریم دیگه. بریم. چیز میزا خب مجوز سریال ما صادر شد؟ نه متاسفانه هنوز یه سری اصلاحات لازمه. کدوم صحنه؟ مثلا این صحنه. اولا مرغش خیلی لنگاشو داده هوا. این چه پوزیشنیه؟ خوب شد. اصلا مرغشو بردارین، سطح مطالبات مردم رو زیاد میکنه. جاش اشکنه بذارین. اینم اشکنه. اینا چرا فقط 2 بچه دارن؟ کمه. بازم کمه. میز نهارخوری 8 نفر است. خب پس با جلوه های ویژه خانوم رو 2 قلو باردار کنید. راستی پوشش خانوم هم باید اصلاح بشه. تو خونه شونه از این پوشیده تر؟ کافیه؟ نه اون 2 مگسه جنسیتشون چیه؟ نمیدونم. استغفرالله چرا اینقدر نزدیک به هم پرواز میکنن؟ بابا زن و شوهرن لابد. مردم که نمیدونن باید ذکر بشه. وجدانن بشه دیگه. مجوزو بدین من برم. باشه فقط یه چیز دیگه، خواننده تیتراژ کیه؟ والا هنوز انتخاب نکردیم. خب چه بهتر، تا شما برید استودیو ضبط کنین منم مجوزتون رو امضا میکنم. وطنم ای شکوه پا بر جا، در دل التهاب دوران ها. چیز میزا
خیلی با محبت من نگاه می‌کنی امروز. خیلی میخوام ایراد نگیری به این استعدادهای قشنگی که برات جمع کردم تو این مدت. میدونی چقدر پشت صف موندن؟ میدونی چندین میلیون چندین هزار نفر همینطور تو صفن این استعدادها رو پاشیدن تو این تلگرام، منتظرن که ما پخش کنیم، ولی ما وقت نداریم واقعا یکی یا دو تا بیشتر. خب حالا پخش کنیم ببینیم چی ان بچه‌ها، چون مسابقه هم داریم ممکنه زیاد نتونیم پخش کنیم، ولی خب دیگه باحال تریناشو پخش می‌کنیم. چشم. خیلی ممنون واقعا. یکیش که وایرال شده بود که دیگه اصلا همه جا دارن بازپخش میکنن و میبینن. باز هم استعدادها، کلیپ ها، همه کارهای هنریتون رو بفرستین به تلگرام. رقص فقط خوندن نه، حواسم نبود. رقص بله، به سوژه یاب. ممنون از همتون. خب شادی خانم رسیدیم به بخش مسابقه. بله مسابقه. بذار من یه توضیح بدم بعد شما بفرمایید و اجرا کنید. خیلی راحت. بذار من بشینم یه ذره. بذار من توضیح بدم. دوستان یک مسابقه براتون ترتیب دادیم مثل آب خوردن. 9 تا یه مربع با 9 تا خونه، 9 تا شماره هم داره رو هر کدوم از این خونه ها. پشت هر کدوم از این اعداد یه مبلغه از 1000 تا 7 میلیون. شما شانس اگر داشته باشی 7 میلیون رو میبری، نداشته باشی 1000 تومان میبری. همش هم به خودت مربوطه. یه مسابقه باحاله که شادی جان قراره اجرا کنه. نحوه ثبت نام و شرکت توی مسابقه رو بعداً خدمتتون میگیم. یه فرمی رو میذاریم توی استوری، بعد پر بکنید. عکسی هم که انتهای برنامه پست میکنیم از برنامه این هفته، زیرش کامنت بذارید، بعداً باهاتون تماس میگیرم. اون افرادی که انتخاب میشن میگن شماره‌شون رو بدن و تماس میگیریم و تو مسابقه شرکت میکنین دیگه. همه این دیگه. خیلی با اجازه میتونم برم الان؟ بله خواهش میکنم بفرمایید ببینم چه اتفاقی میفته. اجازه بدید برم دیگه. آخه خب به قسمت هیجان انگیز و جدید برنامه چند شنبه با سینا رسیدیم. مسابقه جعبه شانس که همینطور که از اسمش پیداست فقط شانس توش مهمه، یعنی هیچ اطلاعاتی، حتی لازم نیست روزنامه بخونید، ویکی‌پدیا هم نمیخواد بخونید، چه برسه به کتاب. حالا اگه خواستین بخونید اطلاعاتتون رو ببرین بالا بد نیست، ولی برای این مسابقه به خصوص فقط به شانس نیاز دارین. این جعبه‌ای هم که پشت من، این جعبه‌ها همه اون جعبه‌های شانسی ان که الان بهتون گفتم. ولی اول بریم سراغ شرکت کننده اول و ببینیم که از کجا زنگ میزنه و اسمش چی. اگر صدای منو میشنوین اسمتون رو بگین. سلام شادی جون، من نگارم از شیراز تماس میگیرم. سلام نگار جون، به به، سلام ما رو به شیراز برسون. مثال حتما، واقعا شیراز بی مثال که دلمون براش لک میزنه. نگار جون همینطور که میبینی این جعبه‌هایی که پشت سر منن توش مبالغی خوابیده، پنهان تو نمیبینی، ولی این مبالغ روی صفحه هستن. کمترین مبلغ 1000 تومانه، بیشترین هم 7 میلیون تومانه. امیدوارم که بیشترین رو ببری، ولی اول یکیشو انتخاب بکن. یکی از شماره هایی که فکر میکنی برات بیشترین شانس رو داره انتخاب کن. شماره 9 رو انتخاب میکنم. شماره 9 انتخاب میکنی، خیلی خوب. خب این 9 برای تو ما گذاشتیمش کنار، حالا نمیدونیم توش چیه، ولی به تدریج که میریم جلوتر تو مبالغ
دیگری رو در این جعبه ها انتخاب میکنی. امیدوارم مبلغای کمی باشه برای اینکه هر کدوم رو انتخاب کنی اون رو از بین میرن. الان 3 تا رو برای من انتخاب کن که امیدوارم کمترین مبالغ باشه. فکر میکنی شماره 1 شماره 4 صبر کن 1 رو اول بعد باز کنم ببینیم توش چیه. 1000 تومان. آفرین. کمترین. خب آفرین، خیلی پس شانست رفت بالا. بعدی شماره 4 شماره 4 اینو ببینیم توش چیه. 70000 تومان. بد نیست. ببین همینطور دارین آشغال پاشغالا رو باز میکنی ها. خیلی شانس آوردی. کمک کن شادی. شماره 3 شماره 3 ببینیم این چیه. 100,000 تومان. نه خیلی خوش شانسی. آفرین آفرین نگار. یعنی واقعا دمت گرم. نمیدونم داری میبینیش از اون پشمشتای بله دارم میبینم. خب ببینم با 900,000 تومان حاضری بفروشی جعبتو به ما؟ با 900 تا یا دوست داری ادامه بدی به بازی؟ یا میتونم یه شماره دیگه انتخاب کنم. 900 تا بد نیست. ببین الان 30,000 تومان، 300,000 تومان، 700,000 تومان، 1 میلیون، 3 میلیون و 7 میلیون موندن. خب اوکی. حالا تو جعبه تو ما نمیدونیم چیه. الان میخوای چیکار کنی؟ عوض نمی‌کنم. نه عوض نمی‌کنی. ادامه میدی؟ بله. خب آفرین. خیلی خوب. پس 4 تا دیگه جعبه رو انتخاب کن. 4 شماره دیگه به من بگو. اوکی. شماره 8 شماره 8 بله. ببینیم توش چه مبلغیه. 7 میلیون تومان از دست داد. من دلم کباب شد برات. منم همینطور. اشکال نداره. ببین 3 میلیون 1 میلیون اینا همه موندن. بازم مبالغ خوبی میده. خب دیگه 6 شماره 6 30,000. خب خوبه نبیده 30,000 هم دیگه نه دیگه چقدر طمع. 30,000 تومان چیزی آخه. خب دیگه بعدی شماره 5 من جای تو بودم گوشی رو بشه فرار. خدا چه کردی؟ نه حالا ای وای. خب 2 7 موندن. بین این دوتا کدوم انتخاب میکنی؟ بین 2 7 دیگه 2 رو انتخاب میکنم دیگه. 2 رو انتخاب میکنی؟ وای نمیدونم. یا بخت و یا گفتی 2؟ مطمئنی؟ حرف آواز کنم؟ نه تو بگو. به هم برسون نصف میکنیم با هم. باشه. پس همون 2 رو برات باز میکنم. آره همون 2. 300,000 تومان. 300,000. خب حالا ما میتونیم یه کاری بکنیم. نگار جون چی کار کنیم؟ ببین الان 1 میلیون مونده و 700,000. 800,000 تومان جعبتو میخریم. میفروشی؟ اگه نفروشم چی میشه؟ اگه نفروشی دیگه خودت میدونی دیگه. ممکنه که توش 700,000 تا باشه ادامه میدیم. 700,000 تا گیرت بیاد یا 1 میلیون. نمیدونیم تو جعبه تو چیه. آها اوکی. ببین 2 تا الان باز کن. مطمئنی؟ میفروشی؟ بله. خب واقعا خوش شانسی ولی آفرین. خب میتونیم ببینیم که توی شماره 7 چی بوده؟ دلت میخواد بدونی یا دلت میسوزه؟ بله. خب دیگه معلومه دیگه تو شماره 7 چی بوده. 1 میلیون دیگه. قربونت برم. خیلی ممنون ازت که شرکت کردی. نحوه دریافت جایزه رو بهت تو اتاق فرمان اطلاع میدم. قربون همگی. تا مسابقه بعدی. خدا به زحمت. خب شادی خانم، شادی تو ورزش هم بالاخره تو برنامه کاریت گنجوندی یا نه؟ یا خب آره. دروغ میگی دیگه. معلوم بود. دروغه، کاملا دروغه. ببین تو میتونی هم ورزشکار باشی هم خواننده، هنرمند. امکان نداره. کیو داریم اینجوری آخه؟ تو مهمون امشب راست میگی؟ فوتبالیست کار درست قدیم، خواننده کار درست‌تر جدید. دلم میتپه واسط، من تو رو فقط میخوام تا آخر
احلام. خیلی خوشم، خیلی خوش اومدی. چه خبر؟ سلام خوبی؟ نمی‌بینی هد زن با این قد و بالا چه پسند میکنه. این علی دایی نیست واقعا. به خدا خیلی براش زحمت کشیدم. هی بگید در موردش. راجبش تعریف کنی؟ هی در موردش. البته دفعه قبل تغییر چندانی نکرد. قیافت یه خورده تغییر کرده که موهاش ببین سال خب سنم رفته بالا، موهام بلند شده، بعد موهامو تیره کردم، بعد دیگه چیکار کردم؟ بوتاکس. همین اول ازت بپرسم میگم بوتاکس زدی، خب اون که هیچی، دماغم که خودت عمل کردی میگی و هی میگن که این همه جوش عمل کرده، ما که ندیدیم کجا رو دیگه عمل کرد. راست شو پول دارم. آفرین. دارندگی و برازندگی دیدم هی عمل میکنم. نه من سینا اگر که عملم دوست داشته باشم بکنم میکنم، چون واقعا ابایی ندارم. آدم وقتی از یه جای خوش راضی نباشه خب چرا باید هر کسی اختیار خودش داره، یعنی واقعا به دیگران ربطی نداره که کی. آره واقعا نمیدونم چرا اینقدر میگن و مینویسن و اینا، ولی من خیلی زحمت کشیدم واسه حالا هیکلم یا حالا برای صورتم بیلیمو عمل کردم. یه 10-12 سال پیش خرابم شده، مشکلم پیدا کرده. باز مشکلش چیه الان؟ مشکلش اینه که هم اینجاش یه خطی اومده، دوربین اینجا رو بگیرید، اینجا یه دونه خطی پیدا شده سینا اینا. یعنی اصلا باید ترمیم کنی بعد 10 سال وقتی بیلیمو واقعا دماغو که عمل میکنه برش باید آره نیاز داره فکر میکنم به من. کی اینجا دماغش عمل کرده برای شرط ترمیم کرده؟ ببینم ترمیمیاش دستا بالا. ترمیمیاش نیست، نه خودتی. فقط خودمم. خب بعدم ترمیم کنم، بعد دیگه نرفتم اونم. ولی خب کار دیگه مثلا مثل حالا بوتاکس و یه مثلا بیام یه فیلری بزنم این کارو کردم. خب الان ما اصلا بحث هنری و ورزش و اینا دور شدیم، الان وارد بحث جراحی زیبایی. پزشکای عزیز زیبایی رو مثلا حالا الان این بینی رو تا بابا اجازه میدی سلام علیک بکنم با من؟ سلام علیک نداری، سلام علیکو کردی دیگه. دوستان سلام، احلام، بچه‌ها احلام. سلام خیلی تو اصلا نمیذاری من حرف بزنم. من اصلا حرف نزدم، تو داری یه بند مثل رادیو حرف میزنی، من حرف نزدم که. سلام میکنم به همه بیننده‌های خوب برنامه، ان شاءالله که همشون سالم باشن و دوره کرونا براشون زود تموم شه. امیدوارم. دوره کرونا واسه تو چجوری بود؟ من که یه بار کرونا گرفتم. کرونا رو گرفتی؟ کرونا رو گرفتی؟ قبل از اینکه واکسن بزنی؟ تو اینجوری نشستم بگم با شادی قهرم. بله شادی جان. آره من یه بار کرونا گرفتم اون بعد از واکسن یا قبلش؟ قبل واکسن نه. تو خیلی هم بعد از واکسن گرفتن. نه خوشبختانه من 2 بار واکسینه شدم. یه بار اون اوایل چاینیزه رو زدم، بعد از 6 ماه فایزر رو زدم، بعد از 5 ماه ببین چه امکانات و شرایطی داشتی. خیلی همون اولیش رو هم نتونستن بزنن. خب به خاطر اینکه بستگی به اون کانتری نه من فارسیم تموم شد، به خاطر اینکه من توی امریکا بدون اومد و دیگه نمیتونه زیاد فارسی بگه. الان میخوام بهتون بگم من توی کشوری که زندگی میکنم، خب سینا خودت هم زندگی می‌کردی اونجا، میدونی دیگه چقدر همه چیز روی اصوله و به خاطر اینکه جان آدم‌ها اهمیت داره. خیلی زیاد. کوتاه‌ترین جمله‌ای که میشه راجبش گفت. جان آدم خیلی هم اذیت شدم عقاید و باورها و افکار دیگران نیست. خیلی اذیت شدم سر کرونا گرفتنم و خب خیلی هم همه چیز خوب بود، یعنی رسیدگی میکردن. یعنی من یه ذره نفسم تنگ میشد 5 دقیقه بعد آمبولانس با آدما میمدن تو خونم، سریع منو معاینه کرونا رو کجا گرفته بودی اینو بگو؟ تو باشگاه. تو باشگاه ورزش؟ آب بغلی فکر کنم یه کرونایی بود، کشیدم بالا، مربی میگه اینا به چه دیگه بود، همون رو رفتم خونه. کرونا رو گرفتم. این کرونا رو خورده. نه گرفته تو عادی یا تماس و اینا نیست. این خورده باشه. ویروس رو هم زده خورده. الان هم می‌خواست این لیوانا رو پر کنه. آره داشت میگم این لیوانا رو چرا پر نکردی؟ گفتم به خاطر من 2 بار واکسن زدم، یه بارم کرونا گرفتم. خوبم. شما اگه مشکلی داری به خودت برس. برنامه‌ها چی شد تو این موقعیت که برنامه که همه کنسل شد، کنسرت‌ها و ما از جیبمون که توش هیچی نبود می‌خوردیم. واقعا خیلی سخت بود. آره. دوران سختی بود. هوا عالیه، وای که چه حالیه، داره خوش میگذره به ما اساسی، نمونده واسمون هوش و حواسی. هوا عالیه، وای که چه حالیه، داره خوش میگذره به ما اساسی، نمونده واسمون هوش و حواسی.
ورزش رو اصلا تو به طور کامل فوتبال و بوسیدی گذاشتی کنار دیگه ها؟ آره سینا، من دفعه قبلم که با هم برنامه داشتیم بهت گفتم که بعد از من دوست همینجوری با اینجوری حرف بزنم. نه خب راحت بگو دیگه. همیشه این لبخنده و تو الان ممکنه مخاطب عوض شده باشه، ممکنه تعداد مخاطب بیشتر شده باشه برای دیدن این برنامه، میتونه معرفی بکنه. آره من تایمی که ایران فوتبال بازی می‌کردم جز اولین فوتبالیستای ایران بودم چمن. بعدش دیگه من خب خیلی حمله؟ نه من یه تایمی اوایل با گلری شروع کردم، بعد دستام آسیب دید شروع کردم دفاع چپ و راست و چون دو پام با دو تا پام بازی می‌کردم. آره شیطون. آره بعد با پای چپ و راست دستام دو دست، یعنی هندبالم که بازی می‌کردم با دو تا دستم میتونستم بازی کنم. بعد دیگه دفاع چپ و راست ما با دو تا دستمون هم نمیتونیم بازی کنیم. نقل طرف شده و گفته بود که بلدی با کامپیوتر کار کنی؟ گفته بود من نه، ولی یه داداش دارم اونم بلد نیست. آره منم دیگه تصمیم گرفتم که اسمشه ببرم. آره چرا؟ آره مثلا سمانه چهکندی یکی از بهترین های فوتبال ایرانه که اون هم تیمی من بود. بعد من سمانه رو توی یه تیمی با هم تو تهران بازی می‌کردیم، به خاطر اینکه با آقایون فوتبالیست عکس گرفتیم از تیم اخراج کردن. یعنی برای یه دونه عکسی که حالا با آقایون فوتبالیست آره، یا مثلا طرفدارای فوتبال؟ نه با آقایون فوتبالیست، با بچهای پرسپولیس، با بچهای تیم پرسپولیس عکس گرفتیم، بعد ما رو اخراج کردن. بی حجاب عکس گرفته بودی؟ نه با حجاب، خیلی با حجاب، با همون حجاب فوتبالی، چون یه جا تمرین می‌کردیم. چون یه جا تمرین می‌کردیم با لباس ورزش خودتون. آره همکارامون رفتیم یه عکسی گرفتیم و بعد ما رو اخراج کردن و دیگه سمانه که هنوز تو ایران داره بازی میکنه و چقدر هم خوبه و چقدر پیشرفت کرده و چقدر هنوزم تو بازیکن تیم ملی و دلت تنگ نشده؟ چرا خب خیلی، ولی خب واقعا من نمیتونستم تو اون شرایط بمونم. بچه‌ها خب تحملشون خیلی زیاده. خب چرا نرفتی کشورهای دیگه بازی کنی؟ خیلی‌ها میرن. ببین خیلی بعد از میرن باشگاهی بازی میکنن. خیلی بعد از من این اتفاق افتاد. قبل از من این اتفاق نیفتاد. یعنی من دیگه تایمی که متوجه شدم که چون من میخوندم و خوندنم دوست داشتم، بعد واقعا هیچی هم پول توش نبود. اون موقع تیم‌های کشورهای دیگه هم فهمیده بودن که تو ایران هیچ پولی نیست اینا برای فوتبالیست، برای اصلا هیچ ورزشی تو زنا. بعد اومدن دیگه مثلا جای دیگه هم می‌خواستی بازی کنی میگفتن که باید با همین قیمت بیاین مثلا دیگه. چقدر بود مثلا قیمته؟ مثلا تهش می‌خواستن با پول ایران 100 میلیون تومان اون موقع بدن که تو ایران 5 میلیون تومان هم نمیدادن. بعد خب من یه ذره برام برای یه فصل، برای یک فصل 100 میلیون تومان مثلا یه تیم خارجی بده، اونم تیم خارجی مثلا مثل حالا بری مثلا کشورهای اطراف ایران بازی کنی اونجا مثلا. بازم مبلغ چندانی نبود. الان هیچ در مقایسه با فوتبالیستای کشورهای دیگه اصلا و الان نمیدونم بچه‌ها خیلی شرایطشون هم سخته و قهرمان هم میشن، اصلا هیچ جا نشون نمیده، بازیاشون هیچ جا نشون نمیدن و خیلیاشون میرن از خارج از کشور. آره میرن و اونجا هم خب متاسفانه اینقدر سنگ جلو پاشون میندازن، اینقدر براشون مشکل درست میکنن که اونجا هم نمیذارن موفق شن این بیچاره. یعنی درگیر سیاست میشن، درگیر نمیدونم تلویزیون میشن، درگیر مصاحبه میشن، درگیر یعنی دیگه اون فوتبال دیگه کم کم از بین میره، چون اونجا هم میدونن چیکار کنن که یه بازیکن نتونه فوتبالش رو ادامه بده یا حالا هر ورزش دیگه ای رو. چون توجه میکنی دیگه تو این آخرین بار دیگه برای خانم کیمیا علیزاده ما دیدیم دیگه، یعنی اینقدر استرس بهش وارد شده بود و اینقدر سخته برای یک آدم که روبروی بهترین دوستش وایسه و خب همین باعث شد که بقیه بازیاش هم واقعا میخوندی از تو چشماش که داره اذیت میشه. تو زیر پرچم کشورت نمیتونی بازی کنی به خاطر عقایدت و این خب خیلی سخته. درسته. یه سر بریم به اتاق فرمان برمیگردیم. بله خواهش می‌کنم بفرمایید. در خدمت شما. خواهش می‌کنم. بعدش که بیام برقصیم ما. باش. اهلا میدونی چقدر هی مردم گفتن بابا اهلامو بیارین، چرا اهلامونه؟ هی خیلی منتظرت بودن. بس که با انرژیه، خیلی پر انرژی و باحال خودشه و این خودش باعث محبوبیت. خدا رو شکر که منو دوست دارین. برای شما مردم این جناب خان که اهلام میکرد تو رو میگفت؟ ببین من مطمئنم که منو میگفت، به خدا. به خاطر اینکه همه چیزا، همه اون شخصیت اهلامی هم که میگفت قشنگ شخصیت من بود.
بعد که الان میشناختی اصلا، یعنی میشناسید صدا پیششو؟ اسمشون رو نمیدونم ولی خب خیلی دوستشون دارم، خیلی بانمکن. خب یعنی با هم دیگه سابقه فوتبال بازی کردنی؟ نه الان من تصویر میکنم طرف نون خوردن. چرا من ایشون خیلی خوب میشناسم، ایشون در مورد جزئیات زندگی من كلك على راسي انت اغلى ناسي كلك على راسي انت اغلى ناسي ما في دنيا من دونك انت كلك احساسي ما في دنيا من دونك انت كلك احساسي. تو دفعه پیش که اومده بودی خیلی درگیر همسریابی بودی. خیلی سایت زدم زینا، سایت همسریابی، یعنی تو از اون سایت همسریابی استفاده کردی؟ اول بگو اصلا برسیم به جواب بعد. ببین یعنی از همون سال تا همین الان اگه موبایلم بیارم دایرکت های من رو باز کنی همش میگن تو برنامه سینا دین دنبال شوهر میگشت، اگه میخوای شوهر خوب هستم من هستم. یعنی یک آدم خواستگار پیدا هیچ کدومو جواب ندادی؟ نه خب اون موقع زر شوخی هم میکنم ولی کلا شوهر دوست دارم. من که دوست نداشته باشم. شوهر چیز خوبیه. آره. شوهر دوست داری یا شوهرت دوست داری؟ من نمیخوام بگم شوهر دارم یا نه. عاقبت بخیر شدی. من عاقبت بخیرم. یعنی دیگه پیشنهاد ندن دیگه دوستان؟ نه دیگه ببندیم دیگه اون پرونده رو. دیگه عاشق شدم من. خب در زندگانی. صداش خیلی قشنگه، صدای خیلی قویه. ادامه بده تو رو خدا. یادم نبودین آهنگو بلدی؟ یهو اومد. یهو حالا من یه چیزای دیگه هم شنیدم. چی شنیدی؟ تو میگن که تو فوتبالیستی، خواننده، هنرمندی، ولی یک کار خیلی مفید دیگه هم از اول بچگیت انجام دادی و اون که خیلی زود شروع کردی به کار و بعد سرپرست خانواده شدی و خانواده‌تو کلا و اینا چیزایی که کسی نمیدونه راجع به احلام. آره واقعا. من درود بهت که اینقدر زحمت میکشی از بچگی، سن کم. یکم از این بگو از آره من فکر کنم 19 سالم بود که از ایران آمدم بیرون و من خیلی خانواده‌ام دوست دارم سینا. پدرم، مادرم و برادرم بهترین های زندگی من و گربم. خب عاشقشونم. خب اونی هم که عاقبت بخیر شدی باشم بگو گناه داره. گربه هست دیگه. خیلی جدا اون عشق فرق داره با عشقی به خانواده. حالا اون خیلی متفاوته. یعنی من یعنی اندازه میذارم واسه عشقام. مثلا الان عاشق شادی هم هستم. اضافه شده. آره مثلا میشه آدم میتونه عاشق باشه زیاد، چرا که نه؟ آدم با عاشق، اصلا ما هنرمندا با عاشق بودن با احساس میتونیم بخونیم، میتونیم حسمون رو به مردم انتقال بدیم. من آدم احساسی هستم. و در مورد خانواده‌ام من پدرم به خاطر همون اتفاقی که در جنگ ایران بود و خب الان ماشاءالله فقط برای من مسیج میاد که آره بابات پولا رو برداشته برده و الان تو داری اشغال میکنی. نه خیر، من از همین تریبون اعلام میکنم که پدر بنده تو جنگ بودن، شیمیایی هم شدن، ترکش ها هنوز تو بدنشونه. در حال حاضر یک ترکش حرکت کرده توی نخاشون، کنار نخاشون قرار گرفته. اوضاع خیلی بدی هم دارن به خاطر این کرونا. الان پدر من 2 ساله که تو خونه است به خاطر اینکه خب شیمیایی دیگه، اون ریه جایی برای هیچی نداره. خب این داروها همه گرون، همه چیز. من همیشه سعی کردم که کنار خانواده‌ام باشم، کمکشون کنم. البته اگه منو قبول کنم من خاک پاشونم. دمت هم گرم که اینقدر باحال و خودمونی هستی و بیشیله پیله. دل تو دادی به دلم، چی از این بهتر که زندگی واسط میسازم. از این بهتر این دیوونه واسه تو دیدی همه رو ول کرد. میخوام فقط با یکی باشم یا تو بهتر. دل تو دادی به دلم، چی از این بهتر که زندگی واسط میسازم. از این بهتر این دیوونه واسه تو دیدی همه رو ول کرد. میخوام فقط با یکی باشم یا تو بهتر. ولی خب تو این مدت تو تعداد کارهایی که میتونستی ارائه کنی، کار موسیقی خیلی کم بوده. تعداد زیادی که متوقع بودن همه ازت تحویل ندادی. هر روز نمیشه کار داد بیرون که. حالا هر روز نه، ولی خب دیگه هر 6 ماه یه بار که میتونی. میدم 6 ماه یه بار رو 3-4 ماه یه بار دارم کار میدم. الان اولین آلبوم رسمی تا حالا تک آهنگ داشتم. آره دیگه همش تک آهنگ بوده. الان اولین آلبوم رسمی رو شروع کردم که کاراش تموم شده. 2 تا ویدیو گرفتیم.
آلبوم با کجا کار کردی؟ با من برادرز، برادران منوچهری. البته تو ایران یه مشکلی براشون پیش اومد. البته این آلبوم قبل هر کیو راجع به صحبت کردی یه مشکلی واسش پیش اومد. بچه‌ها میخوام در مورد اونا هم بگم سینا، خیلی حرفه‌ای و پروفشنالن و من واقعا با کار باشون میکنم لذت میبرم. البته این آلبوم قبل از مشکلاتی هستش که در ایران براشون پیش اومد. این آلبوم من یعنی کامل شده بود. رفتیم ویدیوهاشو گرفتیم با دوستانتون آقای کامکار و نفیسه تو ترکیه و اینکه خیلی ویدیوهای خوشگلی شده. این ویدیوها حاضر شه آلبوم به زودی میاد بیرون. آلبوم هم همش شاده، همه کاراش خیلی متفاوته. اسم آلبوم هم هست عشق شیرین. به به منتظریم که ببینیم این آلبوم چگونه خواهد بود. همه نفسام تویی، اونی که میخوام تویی، عشق اتفاق خوبه برام، به تو قلبم وابسته است، مگه از تو بهتر هست، آخر دنیا با تو میام. همه نفسام تویی، اونی که میخوام تویی، عشق اتفاق خوبه برام، به تو قلبم وابسته است، مگه از تو بهتر هست، آخر دنیا با تو میام. بریم سراغ مسابقه بازی. یک بازی آره دیگه باید بهش بیاد بازی. حالا بهت بگیم چه بازی؟ دیگه باید حالا چرا با من نمیرقصی؟ همه رو با همه رقصیدی. میرقصیم بذار ببازی. من با بازنده ها فقط میرقصم. آخه مردم الان یه ذره خودشون حسابی حالشون بر گفتن ذره براشون غیر بدیم. 100% چرا که نه؟ چرا که نه؟ شادی جان ببینم چه بازی در نظر گرفتی؟ غیر توش هست یا نه؟ سلام الله على وجه تبسم يوم لاقاني، سلام الله على نظرة حنون ورمشي مع ابن مساني ومسيته وقال احنا نوحي يلا العب. خب بچه‌ها یه آهنگ چه آهنگی می‌خوای؟ بنداری؟ اجازه میدی من کفشمو درارم؟ کفش در. در بابا راحت باش. کفش در. اصلا استودیو رو به گرم کشید. فوتبال دستیه ها؟ باشه ولی با حس بگیرم. حس. چه موزیک بله دیگه نمیتونم به خوبه بازی هوا شرجی شد. هوا رفت جنوب خودمون. توپ خدمت شما. سه تاییه. بریم ستایی. ستایی. 3 2 1. سب کن. برو. Let's go. سینا. باریکلا. بابا فوتبالیست خواننده‌مون رو ببین. سینا واقعا سینا آفرین. بذار یه گل بزنم سینا. معلومه که تو دفاع بوده. من گل زدم ها. ای خدا. بعدی بیا. یکیچ. اونجاست دروازه تو. حالا یقه. اومای. آها. بابا مردم شاد شد سینا. سال تو برقص. بله. بله کو. 2-1. آفرین. بگی دفاع. الان باید برای اون بخونی دیگه.
باختی باید بخونی. رقص تو که کردی، فوتبال تو که بازی کردی، همه الان موقع خوندنه. ساندیس نمیدی؟ ساندیس هم میدی. آخر ساندیس هم میدی. یه کیک ساندیس نمیدی؟ یه تیتاب ساندیس هم بهت میدی. یه تیتاب ساندیس هم اونایی که کنکور میدادیم تو ایران به بهونه ساندیس میرفتیم. البته کسای دیگه هم ساندیس خور هستن ولی خب ما همون کنکوریا رو در نظر میگیریم. من رفتم به بهونه ساندیس کنکور دادم. سینا ساندیس هم ندادم. ساندیس هم بدیم. کنکورم چرا؟ قبول شدم ولی اون دانشگاهی که من انداخته بودن خیابان به افتخار هر دو تو من که برنده سینا همیشه برنده است. باشه دست زدی دارش آفرین. ببینیم چیکار می‌کنی برام. باشه بریم من کفشام بپوشم. کفششو بپوشه. خیلی خوب بود. خیلی خوب اجرا کرد. دمت گرم. مهمون خیلی باحالی بود. امیدوارم که دیگه حالا عاقبت به خیرم که شد دیگه لازم نیست. تبلیغشو لازم نیست دیگه آخر برنامه بکنیم دیگه. خب دیگه بریم خسته شدی؟ خسته شدم دیگه. چشم. دوستان عزیز اگر دلتون میخواد توی مسابقه‌ای که دیدید توی برنامه شرکت بکنید، ثبت نام بکنید، کامنت بذارید زیر پستی که من و شادی توی صفحه اینستاگراممون میذاریم. این صفحه اینستاگرام بنده، اینم مال شادی خانم. این زیر کامنت بذاریم باهاتون تماس میگیرم برای شرکت توی مسابقه. یه فرم هم توی استوری میذاریم که اونو بعد پر کنید. دیگه چی بود دیگه بابا برنامه رو کجا ببینن؟ برنامه اصلا یادم رفته به خدا. 4 هفته نبودم همه چی یادم رفته. اگه برنامه رو به صورت آنلاین می‌خواید تماشا کنید، یوتیوب، فیسبوک، توییتر، اینستاگرام و تلگرام MBC پرژیا برنامه رو به صورت تیکه تیکه و قلمبه می‌ذاریم می‌تونید تماشا بکنید. کانال یوتیوب بنده، کانال تلگرام بنده و دیگه همین دیگه. قربان همه شما بنده. واقعا قربان همه.